دوستان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. این در واقع اپلیکیشن جمینای کدره که چند روز پیشم توی گروه معرفی کردم. میخوام بهش پرامپت بدم ببینم میتونه برامون کد بزنه یا نه. چیزی که میخوام اینه که یه تعدادی عدد رندوم برامون تولید بکنه و اینا رو توی یه فایلی خروجی بده، بعد یه اپلیکیشنی درست کنه برامون که اون فایل رو آپلود کنیم و توی یه تکست باکسی اگر یه سری کلمه وارد کنیم بگه اون کلمات داخل اون فایل وجود داشته اند یا نه. من پرامپتامو توی تلگرام دارم، کپی میکنم که در واقع ببینم میتونم ازش استفاده کنم یا نه. بیارم اولی پرامپت رو کپی کنم، بعد برم داخل اپ و اینجا پرامپت رو وارد کنم. کد رو داره میزنه، ببینیم که خروجی داد یا نه. من اینم حالت دسکتاپ سایت درش بیارم که بتونیم در واقع چیزی رو که بیلد میکنه رو هم ببینیم. خب رندوم فریز جنریتور برامون تولید کرد. من جنریت میکنم و بعد دانلود میکنم. فایلمون رو دانلود کرد. حالا بریم یه پرامپت دیگه بهش بدیم، پرامپتی که اون اپلیکیشن در واقع تشخیص کلمات رو برامون کار میکنه. باز من اول میگم که پرامپتم اینه، ببینیم برامون چی داره تولید میکنه. Building your app. خب اپ ورد چکر برامون نوشت، میگه که یه فایل رو اد بکن. من فایل رو از مدیا پیکر ببینم اینجا بهم اجازه میده. آره، رندوم فریزز همونی که دانلود کرده بودیم. و مثلا نمیدونم یه چیزی الکی بزنیم. میگه که این ورد توی فایل شما نیست. حالا یه چیزی رو که توی فایل اون هست براش بفرستیم، ببینیم که تشخیص میده یا نه، میتونه پیداش بکنه یا نه. مثلا من میدونم که فقط با حروف بزرگ کار میکنه. ببینم الان اینو قبول میکنه ازمون یا نه. اینو چک بکنیم. بله، word found in the file، اون کلمه رو توی فایل ما پیدا کرد. بنابراین یه سری برنامه‌های کوچیک این شکلی رو حداقل میتونه تولید بکنه. امیدوارم که از این ویدیو استفاده بکنید.